صبح همه شما همراهان عزیز بخیر. امیدوارم که صحت سلامت باشین و دلتان شاد باشه، چشمتان با جمال من و همکارم روشن باشه. و برنامه صبح موج خوش آمدین. عاطفه جان سلام، صبح بخیر. اول سلام دومی که خوب شد گفتی همکارم، مگه تنها خودم میگفتی؟ خلاص دیگه همینجا میگفتم برنامه استاپ قار میشد. نه قار نمیشدم، دعوا شروع بود. من سلام خدا خدمت تمام شما عزیزا تقدیم میکنم. امیدوار هستم که خوب و خوش و سرحال باشین و از خزان را خیلی خوب آغاز کرده باشین و بتانین با قدرت خوب بتانین که زمستان را هم به اتمام برسانین و دوباره به بهار برسین. بازور. بله. بینندای عزیز، مهمان خانه های شما هستیم. برنامه صبح موج هست و ما بهترین برنامه را کوشش میکنیم تقدیمتان بکنیم و سلسله میخواست چیزی بگویم. سوال بپرسم با مخاطر چلک منداختم. عاطفه جان در شروع گفتی که خود دیگه من ایره ناشنیده میگیرم. در شروع گفتی که خزان را بسیار خوب سپری کنین و به پایان برسونین. کدام فصل دوست داره؟ تابستان. فصل خزان فصل من هست، من دوست دارم. بهار و هر قدر طولانی شوه من هیچ مشکل ندارم، به خاطر که فکر میکنم هوا معتدل است، نه زیاد گرم میپوشی نه سرد میپوشی، همه جا هم قشنگ است، عکاسی و فیلم برداری هم خوب میشه. و توصیه من بر دوستداران خزان همی است که برین و بدرنگانین. فصل شما بیرون بری. به نظر که بگراند ما را یک دفعه خزانی کنه. من نه فصل سرما را دوست دارم نه آدمای سرد را دوست دارم. با اون خاطر خودم یک آدم خونگرم هستم. خودم فصل گرم و آدمای صمیمی و گرم را دوست دارم. به اون خاطر من خودم در بهار به دنیا آمدم. فصل من فصل بهار و تابستان است. منظورت از اینکه چی است؟ یعنی که من سرد خودت خزان به دنیا آمدی، فصل خزانه. رنگ خزان رنگای شاد، گرم و پر از انرژی است. شما قبول، شما درست میگی. شوخی بود دوستای عزیز. بله. برنامه صبح موج هست، ما زیاد طولانیش نمی کنیم. در این قسمت یک وقفه کوتاه میگیریم، بعد از وقفه دوباره برمیگردیم. با ما باشید. بینندای عزیز دوباره خوش آمدین به ادامه برنامه صبح موج و امیدوار هستم تا اخیر برنامه ما را همراه باشین. در این قسمت برنامه مهمان داریم از راه خیلی دور با ما وصل هستن، خانم مدینه محب، نویسنده که شما را خوش آمدید میگیم. وقتتان بخیر. سلام خدمت شما سلسله جان و همچنان شما عاطفه جان. سلام، مرم پذیرا باشین و ممنون که دعوت ما رو پذیرفتین. از عاطفه جان گفتن که شما نویسنده هستین. از این بگین که نویسندگی را چه وقت آغاز کردین، موضوع نویسندگیتان چی است و سبک نوشتاری شما؟ تشکر سلسله جان، من خوشحالم که با شما وصل شدم و نویسندگی را من از دوره طفولیت خیلی خوش داشتم و زمانی که ما محدودیت هایی که در زندگی ما آمد در کشور آمد نتوانستیم که برای رشد تحصیلی خود دست پیدا بکنیم و بعد از این محدودیت ها من توانستم که نویسندگی در کشور ایران آنلاین بخوانم و بتونم نخستین کتاب خود چاپ بکنم و سبک نوشتاری من هم سبک عرفانی می باشه. فعلا کتابی که چاپ کردیم مجموعه از در نوشته ها است که در این تا هنوز کدام سبک خاص استفاده نشده و کتاب های بعدی که در سبک عرفانی نوشته کردیم. شما از یاد کردین که گفتین دوست داشتین ادامه تحصیل بتین و ای که فعلا هم نویسنده هستین. آیا در بخش نویسندگی شما این رشته را خواندین و یا هم فقط ای که علاقه داشتین و همچنان فکر کردین استعدادش در وجودتان هست انتخاب کردین نویسندگی را؟ عاطفه جان عزیز، من از دوره طفولیت به پلی از اینکه میخواستم یک دکتر شوم، میخواستم که یک نویسنده شوم و بعد از اینکه من دیدم که در رشته میتونم درس بخونم رفتم پا گذاشتم به نویسندگی و ادبیات و ایره تا جای هم خواندیم. تقریبا 1.5 سال مکمل من در کشور ایران با همکاری استاد نسترن بهرامی
نویسندگی را آموزش دیدیم. و ای که ادبیات نان نمیاره، شما به این باور هستین که نان میاره یا نه؟ و گفتین که تحصیل در بخش طب را نتانستین ادامه بدین، چرا یک رشته دیگر را انتخاب نکردین که آمدین ادبیات را انتخاب کردین؟ چون تنها ادبیات رایی بود که ما میتونستیم که دردهای خود را بیان بکنیم، مشکلاتی را که از سر ما گذشته بر روی کاغذ بیان کنیم. میگه نویسندگی همی است که ما از تجربه هایی که در وجود ما هست، نویسندگی یعنی هنری است که از عمق وجود میجوشه که ما بتونیم همی مشکلات خود را بیان بکنیم. و نویسندگی تنها رایی بود که ما میتونستیم میره و گوش جهانیان برسانیم. خب مدینه جان، در کنار از این صحبت بکنین که زمان که شما کتابتان را به چاپ رساندین، حمایت خانواده را داشتین و یا هم از منظورم از لحاظ مالی بود یا ای که خودتان به بودجه خود کتاب خود را به چاپ رساندین؟ نه خیلی، من از بودجه خود یعنی تامین کردم، چون من در یک مکتب خصوصی هم درس میدم و صنف‌های آنلاین هم دارم که شامل صنف‌های علوم دینی میشه و بودجهش هم از هنرهای خود یعنی از زحمت خود استفاده کردیم و بودجهش هم از زحمت خود حاصل کردیم. بسیار خوب. چون من این سوال پرسیدم چون سلسله جان از موضوع مالی رفته بود، گفتم خوب است ما یک طرف من گفتم که این یک اصطلاح معمول است که ادبیات نان نمیاره. موضوع خوب را اشاره کردی. نام اثر که نوشتین چی است و چرا این نام را انتخاب کردین و هنوز کتاب روی دست دارین که تکمیل نشده باشه؟ نام کتاب من است که میان واژه ها بان میزنم، چون مجموعی از دلنوشته ها بود، چونی که ما نخستین بار بود که توانسته بودم در قالب ادبیات گپ ها و سخنهایی که در دل داشتم را بیان بکنم و از اون لحاظ نام از این چنین گذاشتیم. و کتابی که در زیر کار دارم به نام ابر اندیشه است که راجع به تفکر انسان و یک تفکر انسان را به چه جاهایی میتونه برساند و اینکه در قرآن کریم به تفکر چی اشاره شده و منشأ روانشناسی نیز در کتاب ذکر کردیم. او کتاب در آینده های نزدیک انشاءالله که به چاپ خواهد برسه. بخیر. و در کناری که خودتون کتاب می نویسین، نویسنده هستین، کتاب را هم میخوانین. 100% کسی که کتاب نخوانه نمیتونه نویسنده خوب باشه. کدام کتاب ها را بیشتر میخوانین و دوست دارین که بیشتر مطالعه کنین؟ با ما توصیه کنه که ما بریم کدام کتاب ها را بخوانیم. عاطفه جان عزیز، من در پهلوی ازی که من از داودی خوردی در درس مکتب بسیار علاقه زیاد داشتم و در پهلوش مطالعه هم میکردم، چون من از 8 سالگی که با مطالعه روی آوردیم و تا هنوزی هم که تانستیم یک اثر چاپ بکنم. ما تا تقریبا 500 تا 600 دانه کتاب را مطالعه کردیم که بیشترش سبک عرفانی است و همچنین که سبک روانشناسی است، چون رشته در خانم روانشناسی بود و در دوره مکتب هم و کتاب‌های روانشناسی خیلی زیاد علاقه‌مند بودم. و نخستین کتابی هم که خوانده بودم یک کتابی بود که یک دختر به نام مدینه بهار نوشته کرده بود و او تدبیر منزل بود، فقط آشپزی و نگهداری خانه در ذکر شده بود. من هر وقتی که کتاب را میگرفتم آرزوی از را میکردم که چی وقت باشه که اثر من هم چاپ شود و بالاخره که بعد از 9 سال از او گذشته که ما او کتاب را در دست داشتم و بالاخره توانستم نخستین اثر خود چاپ بکنم و فعلا هم منشأ مطالعه کتاب‌های که دارم تمام سبک عرفانی است، چون من سبک عرفان تصوف خیلی زیاد دوست دارم. خب مدینه جان، از وضعیت خودتان من حیث کسی که نویسنده هستین در افغانستان و شرایط هم فعلا وفق مراد خانمان نیست و خصوصا خانمایی که باسواد هستن و به نحوی کوشش میکنن که مفید باشن در جامعه، از این صحبت بکنین تا که کسایی که بیرون از افغانستان هستن مطلع باشن. فعلا که شرایط خیلی سخت و دشواری بالای زنها و دخترای افغانستان آمدن و باید مجبور هستن تحمل بکنن چنین دردها و رنج‌هایی است که ما را میتونه به بلندترین ها برسانه. فعلا همین که ما نمیتونیم مثلا که به آزادی بیان داشته باشیم، همین گونه در آزادی نویسندگی هم نداریم و کتابی هم که من چاپ کرده بودم اینا را هم طالبا هم نتونستن برش کد بین المللی بتن و نگذاشتن البته خودشان، چون میگفتن که دختر خانم ها رو به این کارا چیده است و از این لحاظ من نتونستم کتاب در جهان یعنی بین المللی هم نشه شود. از همین لحاظ بود. شما پیشتر گفتین که
سبک نوشتاری شما سبک عرفانی است و من فکر نمی کنم وضعیت اروتیک در شعر یا در نوشته شما باشه که طالبان ممانعت کنه، مگر این که جنسیت شما را اونا نشانه بگیرن. در این مورد اگر دیده داشته باشین. بله، یا سبک ما سبک عرفانی سلسله جان، ولی ما که نخستین کتابی که چاپ کردیم گفتم که برای سبک عرفانی کم استفاده شده و متن‌های اولش هم که نوشته ها هستن، یعنی گله‌گزار از روزهای سقوط و حکومت اسلامی، حکومت جمهوریت بودیم. بعضی لحاظ و همچنان لحاظی که جنسیت است و نگذاشتم که یعنی کد بین المللی برای کتاب داده شود و ثبت شود. بسیار زیاد تشکر مدینه عزیز، خیلی خوشحال شدیم از اینکه خودت را در برنامه امروز داشتیم و صحبت‌های خیلی خوبی را با ما شریک ساختی. اگر در اخیر این قسمت برنامه صحبتی داشته باشی میتونی که با ما شریک بسازیم. در یکی از کتاب‌های عرفانی خوانده بودم که میگفت از خدای را نخواه که راه را بر تو آسان بکنه، ولی از خدای را بخواه که همت رفتن بر راه سخت را بر تو بده. یعنی منظور از این پیام مهی است که ما میتونیم که از هر سختی، از هر دشواری عبور کنیم، چون آفتاب را هیچگاهی نمیتوان زندانی کرد. دقیقاً. ممنون که در برنامه با ما بودین. وقت شما بخیر، بقیه لحظات شما خوش. تشکر سلسله جان، من بخیر، خدا نگهدار. این بود بخش مهمان برنامه که نویسنده جوان را با خود ما داشتیم. بله. عالی فکر میکنیم که میریم. بله دوستان عزیز، یک میان برنامه خیلی کوتاه داریم. در ادامه برنامه صبح موج را فراموش نکنید. بله. دوباره خوش آمدید به برنامه صبح موج و امیدوار هستم که تا پایان برنامه با ما همراه باشند و بخش های نخستین برنامه صبح موج است. این بخش برنامه ما نخستین هم نیست سلسله جان، یادت رفت که مهمانا رو یکیش صحبتش تمام کردیم، رسیدیم به بخش طنز. من فکر کنم سلسله خو بود، این سگمنت ها خو بوده. امی ادیتور موقع است مزاحمت میکنه، حواسم پرت میشه، نامشون بگیریم. مستر دلیت میگه. مشهور شدن. بله بخش طنز را داریم. میریم و با هم یک جا میبینیم و به احتمال زیاد که این بخش برنامه را عاطفه جان زیاد دوست داره. بله دوستای عزیز، من گفتم چون آدم هستم که ادامهش نمیگم، خودتان بفهمین. بریم اولش مانده. برید طنز ببینین و ما دوباره برمیگردیم. خوش آمدی بچه. السلام علیکم. بفرمایین چی کار داشتی؟ خودت چرا آمده بودی؟ من میخواهم استاد قندم، استاد شیرینم، میخواهم من هنرمند شوم، بخوانم و بینوازم، بنوازم و بینوازم، بنوازم و بینوازم. آلیس آلیس. خودت کارچت در کجاست اگه برای ما بگویی؟ من برات کمپوز، من میفهم کمپوز کار داری تو، من برات کمپوز میتم، اما ایره بگو کارچت در کجاست؟ یک آواز بکشم؟ بکش آفر بکش. رقم زنبور و آرسی را کشک و جور کنی. یا دوبار بن کرم د سینغاړي ګلونه یا چې باغ می جوړ شو رانه یوړو سیلابونه یا دوبار بن کرم د سینغاړي ګلونه یا چې باغ. بس که دیگه خواندنم زیاد داری. این صورت در این کمپوز داده نمیتونم، در این بسر بود. یکی دیگه شو بخوان. دیگه شه؟ در کلش داره؟ یکی بیمون شو بخوان این دفعه. راستن سر آهنگ برو. نه ندار، یک تا امدار گفت نکنم ایشه کن ایشه کن ایسر تا ای بود. خب استاد سایکو سر سایک باش. چرا کم شیر مندازم؟ شیر مندازم.
پرتو شیره باز اینم داشت نیخوام तेरी जिंदगी में परवाह नहीं ओ तेरे जिंदगी में परवाह नहीं तेरी जुदाई में जुदा नहीं तेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है इन्हीं शब्द बारदारी मेरे अंगने में तुम्हारा जिसकी बीबी लंबी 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 जिसकी یک دور لنبی زیاد شد یک دور لنبی زیاد شد خب از یاد دیگه شد یکی دیگه رو بخوام تو از فیلم زنجیر یاد داری؟ کدام باشه؟ فیلم زنجیر؟ میری جو کڑی کڑی ایک زنجیر نه اونو کدام اونو دمیست؟ خب میری جو کڑی کڑی ایک زنجیر بنی پیار کی رندو بنی شند تبدیلی بنی آفرین صحیح شد ما یک دانه کمپوز برای در نظر گرفتیم فعلا یکونین $2000 برای ما بده که تمامی امیالک بین خوبا مشاجره شد از گپ ما بود $2000 میشه 2000 از یاب از گپ ما $2000 از این بده واسه کمپوز گپ میزنه زنده باشید او ای که مثلا او کمپوز با سر ما چند مفروشیم خو نظر به کمپوز فهم سرچ کردیم ببینیم چند شو ما در بر میگیره ما شوا و روزا میشیم چقدر جوس کیلا مصرف میشه چقدر برنج معلوم نیست باشه که خوراکای ما نظر به ببینیم مثلا کباب دل میشه داین میشه کباب مثلا تو صاف میشه ما یک دفعه در باید چی یک من دیوار خود یک دو گپ بزنم ای بچه هنرمندی تیر شو اما پیسه را که تو سرمایه گذاری کردی اون مرا بده اون مرا بده بچه که ما هنرمند شوم ما به اداره قدم برسم بعد از ما پیسه پیدا کردم در هنرمندی بس بعد از اداره قدم ما پیسه خود تو رو میتونم بپیشه جو استاد اشو علی از این گپ خود $2000 گرفت یک کمپوز برای $1,500 بعد از سنجش پیسه صحیح بر صحیح اگر دیوار ما بتونم شوخی بکنم تو مصرف داره چه تو میکنی خب حالا چطور شد مال پیسه مرا ده چیز روان نکنم ده چیز ده ایمیل نکنید اوکی صحیح برو صحیح لما آخر یک زمزمه دیگه نکنم از کدام فیلم میخوانی؟ از فیلم پیار جوتانه تو بخون عشق سے میں دلا کیا کرانا عشق سے میں دلا کیا این زبان هندی نیست خب دلا به خاطر کنه نیست زبان هندی تیرے دل سے میرا کیا کرے گا تیرے دل میں کہا کیا کرے گا اتی پیچھا متا کیا نہ مردا شڑتی نی پشو شمنگ دینا بنا دمبر 2000 دگام روان کو کما ایرشونی دیم 2000 شد پشو میدارم پیسه پشو جانم 2000 شد 2000 پیشتر 4000 دیگه پیسه دیگه هم بازونه و بسیار مردم را که شما کمپوز دادین ده کمپوزتان برآمدن ده کمپوزتان برآمدن نام کشیدن صحیح است استاد صحیح پیسه را اینا مثلا $5000 رو نام میکنم Thank you استاد Thank you دوباره خوش آمدین به بخش مهمان و حالا مهمان نازنین را با خود ما داریم خانم زهرا هاشمی مددکار اجتماعی و فعال حقوق زن و برنامه خوش آمدین. درود فرصت داشتم که در برنامه با شما عزیزان قرار دارم و در خدمت شما هستم. من هم سلام خودم میرسانم زهرای عزیز امیدوار هستم که خوب باشی و مطلع شدم که شما در کانادا هستین کمی دورتر با او خاطر خوب است که حداقل در یک زیر یک آسمان نفس میکشیم همه که زیر یک آسمان هستیم ولی یک ذره آسمان نزدیکتر بله صحبت را از اینجا آغاز بکنیم که سلسله جان گفت شما مددکار اجتماعی و فعال حقوق زن هستین.
خب ما میریم شروع میکنیم کارهایی را که شما از افغانستان کردین تا که به کانادا رسین و به این مرحله. خب از رشته سخن را به خودتان میگذاریم که شما کارهای اجتماعی خود را و ای که فعال حقوق زن شدین را از کجا در افغانستان آغاز کردین؟ سفر فعالیت های ما از سن 16 سالگی در افغانستان آغاز شد که در جایی که زندگی میکردیم یک جایی بود که اکثرا کسایی بودند که از نگاه مالی یا از نگاه تعلیمی در سطح بالای قرار نداشتن و بسیار از دوستای ما که مکتب تمام کرده بودن اونا اجازه نداشتن که با کورسا برن یا آمادگی دانشگاه را بگیرن و بسیار زیاد عصبانی و ناراحت بودن که چرا ما نمیتونیم ادامه بدیم، چرا نمیتونیم که دانشگاه بخونیم و درس خود ادامه بدیم. و چون ما در خانواده بسیار مذهبی بودیم و در خود خانه که مادر کلان ما زندگی میکرد یک تکیه خانه بود که در اونجا اونا مراسم مذهبی و این موضوعات برگزار میکردن و یک ایده به ذهن من رسید که اگر ما بتونیم امی محیطی را که داریم و نوعی از استفاده کنیم که دختر خانم‌ها بتونن در اونجا خودشان بعضی از هنرها را و یا مضامین مکتب در اونجا بتونن که هم یاد بگیرن و همی که چیزایی را که یاد دارن و دیگرها انتقال بدن و امی مفکوره از امو زمان در ذهن ما بود و ما تانستیم که در افغانستان یک نهاد را به نام الزهرا بسازیم در خود همون تکیه خانه و ثبت و راجستر وزارت اطلاعات فرهنگ بکنیم و خیلی از دوستای ما که خیلی هنرهای بسیار زیبا یاد داشتن مثل معرق کاری، گلدوزی و یا یک هنر دیگه اسمش دقیقاً یادم نیست، از خمیر گلام ساختن که استفاده میکردن و مضامین مکتب تونستن که در اونجا تدریس کنن و همچنان یک محیط آموزنده از اونجا بسازیم و یک حس خیلی خوبی برای من میدادی که میدیدم زمینه فراهم است که در اونجا اعتماد است، در اونجا قضاوت نیست و یک فضای آزاد است که ما میتونیم از هم دیگر بیاموزیم و چون ما از فرهنگی میایم که از کشور میایم، فرهنگ نیست بلکه از کشور میایم که متاسفانه محدودیت های زیاد برای خانم ها در سالهای طولانی وجود داشته. وقتی که من به کانادا اومدم فکر میکردم که این موضوعات تنها در افغانستان است، اما با درسی که خواندم و با اینکه با جامعه بیشتر آشنا شدم دانستم که ما خانم ها در هر جای دنیا که باشیم با مشکلات و چالش های روبرو هستیم و فرق نمیکنه که در کجا زندگی میکنیم. این خیلی مهم است که ما صدای خود را بلند کنیم و از حق و حقوقی که داریم بتونیم از او استفاده بکنیم. خب سلسله جان، داستان اینا رو که من شنیدم واقعا آدم مورال میگیره که در هر جایی که باشی، در هر وضعیتی که باشی میتونی اگر بخوای پیشرفت بکنی و بخوای که یک کار انجام بدی، یعنی اراده بکنی کافی است. یک طورای تابوشکنی کرده از تکیه خانه مکتب ساخته. خب همین موضوع بسیار کاری که زنای افغانستان انجام دادن و انجام خواهند داد. زهرا جان، تجربه مهاجرت در کانادا را بگو و ای که چطور تصمیم گرفتی که مددکار اجتماعی شوی اینجا؟ خب هر عزیزی که ترک میکنه کشورش به هر دلیلی که هست طبعا آسان نیست، سختی ها دشواری های خودش می داشته باشه و رفته چیزهایی بود که من از خودم متوجه شدم، مثلا زودرنجی هایی که داشتم و یا نگرانی ها، ترس هایی که داشتم دلایلش نمیفهمیدم و ای که خواستم بدانم که چرا من تو یک حالت دارم، در یک وضعیت هستم و ای که بتونم خدا کمک کنم. موضوع تراما و یا صحت روان بود که خیلی تونست سفر مهاجرت مرا آسان بسازه و مرا کمک بکنه که بتونم از لحاظ روحی و روانی راحت تر باشم تا که بتونم در زندگی عادی و روزمرگی خود بهتر و مؤثرتر باشم. این موضوع بود و فعلا هم در یک نهادی با خانم ها در بخش خانم ها کار میکنم و مشخصا در بخش صحت روان و پالیسی است
که از دید ما مشکلاتی که ما داریم در جامعه خود، در جامعه افغانا و هر آن شخصی که از کشور خودش مهاجر میشه، موضوع صحت روان خیلی از اهمیت و ارزش بالای برخوردار است. روی موضوع صحت صحبت کردین. چی فکر میکنین برای زنایی که در افغانستان هستن، کسایی که فعلا قطعا میفهمیم که وضعیت صحی البته از لحاظ روان دارای صحت کامل نیستن، چرا که اونا را به تاریکی دولت و وضعیت و شرایطی که فعلا داریم کشانیده، چی فکر میکنین چطور میتونن اونا فعلا تنها کسی که میتونن از خودشان از اینا مراقبت بکنن خودشان هستن؟ چی گفتنی دارین؟ فکر میکنین چه راههایی وجود داره که اونا بتونن تا ای که ما به روز روشن برسیم چی کارهایی را انجام بدن تا او روز، یعنی خود بتونن که مراقبت بکنن؟ خب از دید ما هم مربوط شخص خود انسان میشه و همچنان وقتی که ما در جامعه زندگی میکنیم هر شخص مسئولیت های خودم میداشته باشه و ما شخصا کارهایی که انجام دادیم در داخل افغانستان در بخش صحت روان با دانش آموزایی بودن که از طریق کورس‌های آنلاین در کشورهای متفاوت درس میخوانند، مثل نهاد Right to Learn افغانستان یا The Leaders of Tomorrow, Women Leaders of Tomorrow. سعی کردیم تا اندازه همین موضوعات بحث صحت روان باشان اشتراک بسازم. بعضی از تکنیک هایی که اونا میتونن در روزمرگیشان با کوپ با استرس استفاده کنن همراهشان شریک ساختیم و راه های دیگه میتونه که هر آن کسی که در این بخش کار میکنه دنبال راه های باشن که امی معلومات و یا تکنیک هایی که در این بخش وجود داره با هم دیگه شریک بسازن تا که بتونیم یک حالت بهتری را در پیش رو داشته باشیم. ممنون. و من وقت خود به عنوان مهمان پیشنهاد کردن در مورد کم معلومات گرفتم، در حرفای نشنیدم. یک چند وقت فعالیت های ژورنالیستی داشته، در اون مورد بگو و ای که خانمای ژورنالیستی که در افغانستان با محدودیت های جدی مواجه هستن، چه پیشنهاد چه خواسته از اونا دارین؟ دقیقا من وقتی که نوجوان بودم در افغانستان علاقه شدید به داشتم که در روی صحنه باشم و صدای کسایی باشم که صدای خودم اولتر از همه و بعد از او کسایی که مثل ما هستن و فرصتی را ندارن که صدای خود را بلند کنن و از حق و حقوقشان دفاع بکنن، صدای اونا را هم بلند بکنم. و چیزی که من فکر میکنم در شرایط فعلی میتونه تاثیرگذار باشه جورنالینگ و یا نوشته کردن است، چون یکی از بحث های صحت روان ابراز احساسات است و نظر به تجربه که ما دارم با کار کردن در جامعه خود ما این است که متاسفانه کمک ضعیف هستیم از اینکه بخوایم احساسات خود بیان بکنیم، چرا که بسیاری از احساسات ما سرکوب شده و یا اینکه بر ما گفته شده خوب نیست که ما درباره صحبت کنیم یا ما را ضعیف نشان میده، باعث ضعف ما است. و چیزی که من فکر میکنم میتونه کمک کنه این است که بنویسیم. اگر شرایط سخت است که نمیتونیم حال اونا را ابراز بکنیم یا بگوییم یا صدای خود را بلند کنیم، چقدر خوب میشه که ما اونا را داشته باشیم و به زمانی که مناسب تر باشه دریچه‌ای که سیف و امن باشه برای ما بتونیم که اونا را بلند بکنیم. و موضوع دیگه ای که همیشه وقتی که در مورد دخترای افغانستان صحبت میشه، ما نمیتونیم من حیث کسایی که بیرون از افغانستان هستیم بر اونا راهکار ارائه کنیم، ولی خودتان من حیث کسی که فعال حقوق زن هستین و همچنان کسی هستین که یک بار تابو شکستین و تانستین از دل خصوصا مشکل اساسی فعلا در وضعیت افغانستان میتونیم یکیش مذهبی بودن، افراطی بودن در مذهب قلمداد کنیم و شما هم دقیقاً کسی هستین که تانستین از این تابو را بشکنانین. یک بار شما اگر بخواین برای دخترای افغانستان راهی را پیشنهاد بکنین ای که بتونن اونا هم اگر راهی وجود داشته باشه بخواین که صدا بلند بکنن و راهی را پیش بگیرن که از حق خود دفاع بکنن، چی هست؟ و قسمی که خودتان گفتین بسیار سخت است چون ما در اون شرایط قرار نداریم و بسیار زیاد سخت است که ما بر از اونا بخوایم راهکار نشان بدیم، چون اگر خود ما در وضعیت نباشیم چطور میتونیم تشخیص بدیم که چی میتونه خوب باشه یا بد باشه. اما من فکر میکنم که
جواب این سوال باید از خود او عزیزانی که در او شرایط هستن خواسته شده که آیا شما چی فکر میکنین؟ شما چی فکر میکنین؟ کدام راههایی را مد نظر دارین که براتون فراهم نیست؟ کدام راههایی را شما فکر میکنین که امن است برای شما؟ و من فکر میکنم تنها کاری که ما میتونیم بکنیم، راهکاری که میتونیم نشان بدیم است که این زمینه ها را برشان فراهم بسازیم، این دریچه ها را برشان فراهم بسازیم، برشان آشنایی بدیم تا که بتونن همون چیزی که خودشان فکر میکنن بتونن که انجام بدن. و زنایی که تجربه مهاجرت را داشتن و در حالت دوگانگی زندگی در اینجا و افغانستان به سر میبره و بر شما مراجعه میکنن، چی چالش های را در بخش سلامت روان شما متوجه میشین و چی پیشنهادهای نسبی دارین که اگر خود فرد او را با خودش تمرین کنه حالش بهتر میشه؟ خب من فکر میکنم بحث اول است که ما باید خود قبول بکنیم. هر آن چیزی که هستیم، هر آن چیزی که باور داریم، با کمی و کاستی، خوبی و بدی، او را بپذیریم. من فکر میکنم مسئله پذیرش یکی از مسئله های داغ است که متاسفانه زیادتر نمیتونیم که مثلا امو تجربه های گذشته خود را، احساسات منفی خود را قبول بکنیم. پذیرش فکر میکنم بحث اول است و بحث دوم آشنایی است. ما باید احساسات خود را شناسایی بکنیم. مثلا خشمگین بودن، استرس بودن، ناامید بودن، اینا تمامشون طبیعی است و اینکه ما بشناسیم که هر احساس ما اسمش چی است و او را همان گونه که هست بپذیریم و بتونیم که او را کنترل بکنیم، میتونه که به ما کمک کنه که با استرس های روزمرگی را قبول بکنیم و بتونیم که راحت‌تر به زندگی خود ادامه بدیم. و این را میخوایم اضافه بکنم که وقتی که ما مهاجرت میکنیم تاثیراتش بالای یک طفل، بالای یک خانم، بالای یک مرد خیلی متفاوت میتونه باشه. و که تو با کدام سن مهاجرت میکنی، در کدام شرایط مهاجرت میکنی، اینا هر کدامش بخش های متفاوت و یا مشوره های متفاوت خاص خودشه میتونه داشته باشم. و من میخوام که یک سوال از شما بکنم که وقتی که ما روی موضوع صحت روان صحبت میکنیم، اولین چیزی که به ذهن شما میآید چی است؟ به نظر من صحت روان امی که ما بتونیم خود را، ذهن خود را، روان خود را تحت کنترل داشته باشیم. ای که فکر بکنیم ای که ما نمیتونیم محیط را کنترل بکنیم، آدما را کنترل بکنیم، مهمترین چیز روان و روح و روان یعنی خود ما باشیم. به نظر من و ما موافق مراقبت کردن از خود و کنترل خشم و عصبانیت همونطور که خودت گفتی و پذیرش احساساتی که واقعا داری، نه مقابله. نباید چشم پوشی کنی، هرچه که هستی را بپذیری، بروز بدی و مثلا در قصه گپ مردم نباشی. دقیقاً. امیدوار هستم که جواب ما درست بوده باشه. واقعا به خاطر که جواب درست یا غلط در این موضوع وجود نداره. هر شخصی میتونه که عمود دیدگاه خودش را داشته باشه و چیزایی که شما بیان کردین کاملا دقیق است. سلامت باشین. و موضوع دیگه ای که ما در افغانستان چون میگفتیم همیشه جامعه مرد-ستیز است، جامعه سنتی هست، جامعه مذهبی هست. گهگداری ما در مورد خشونت‌های فامیلی ای که در مقابل یک زن خشونت میشد، حق یک زن پایمال میشد، ما همیشه با این صحبت‌ها بزرگ شده بودیم. ولی متاسفانه ما فعلا در وطن نیستیم و در یک کشوری هستیم که داد از حقوق زن زده میشه و اولویتشان همیشه حقوق زن بوده. ولی باز هم متاسفانه وقتی که ما در قشر افغانا داخل میشیم قتلای ناموسی رو میبینیم. بله، صحبت‌های ناموسی بسیار بسیار فجیعی که حتی نامش هم نمیاده اشتباه هست. بله، موضوعاتی که مثلا خشونت‌های فامیلی هست، یک خانم براش حقی داده نمیشه، ای که تحصیل بکنه، ای که کار بکنه، حقوق‌های
را که حتی در افغانستان موضوعی بود که من دوست ندارم مثال خانمم کار بکنه یا خواهرم در اجتماع باشه، ولی اینجا هم عمو موضوعات هست با وجودی که در اینجا کسی حق اذیت و آزار دخترها را نداره، ولی باز هم با عمو موضوعات روبرو هستیم و میبینیم حقوق زنها اینجا هم پایمال شده. فکر میکنین دلیلش چی باشه؟ در افغانستان جامعه سنتی بود، مرد سالاری بود، ولی با اینجا ما دلیلش ای گفته نمیتونیم. به نظر شما دلیلش چی هست؟ از دید ما دلیلش ناآگاهی است. از دید ما آگاهی میتونه که جان ما را نجات بده و ناآگاهی باعث از این میشه که ما قربانی باشیم. شاید این صحبتایی که میکنم کمی جنجال برانگیز باشه، اما دوست دارم که بیان بکنم، چرا که بحثی که من میکنم در کارم همیشه با کسایی که همراهشان کار میکنم یا دوستایی که هستن میگم که حق دادنی نیست، حق گرفتنی است و بحث خشونت بحث شخصی نیست. چیزی را که بر ما یاد داده شده ای است وقتی که یک خانم و شوهر با هم دیگه مشکلات می داشته باشن و بالای خانم خشونت می باشه، همیشه مشکل در اینجا است که میگن موضوع شخصی است، نباید بیرون از خانواده گفته شود، نباید مثلا به کسی گفته شود چون موضوع شخصی دو نفر است. اما ما کاملا مخالف این بحث هستم. من میگم که موضوع خشونت های خانوادگی، مخصوصا خشونت علیه زن، مربوط به تمام زنها و خانم‌ها و دختر خانم‌ها میشه. و طور مثال اگر بالای ما خشونت باشه، من صدای ما بلند بکنم و اجازه ندم بالای شما باشه یا هر کس دیگه صدایش را بلند بکنه، هیچ کسی جرأتی را نمیکنه که خشونت و یا ظلم را انجام بده. پس در قدم اول ما خود ما را باید آگاه بکنیم، خود ما را باید با قوانینی که در اینجا وجود داره، با حق و حقوقی که بر ما داده شده آشنا بسازیم که ما من حیث یک انسان در قدم اول و بعد از او من حیث یک زن یا خانم از چی حق و حقوق برخوردار هستیم. و وقتی که آگاهی داشته باشیم تصمیم گیری بر ما آسان میشه و میتونیم که در مقابل خواسته های خود و اهداف خود قدم های مستحکم تر برداریم. ممنون زهرای عزیز که به ما وقت گذاشتین. کمری استودیو در خدمت شما هست. پیام آخر داشته باشین بر مخاطبینتان بفرمایید. قربانتان سپاسگزاری میکنم که در برنامه تان ما داشتین. قسمی که گفتین مددکار اجتماعی هستم و شدیداً علاقه به موضوعات و چالش های اجتماعی دارم و همچنان عدالت اجتماعی. و آخرین چیزی که میخوایم بگویم این است که چند وقت پیش ما درگیری بودم که چرا ما همیشه بیشتر در صفحات اجتماعی در سوشال میدیا همیشه با گپ میگیم که ما ای هستیم، ما او هستیم، یا ما او بودیم، ما ای بودیم. چرا با عمل خود ثابت نمیکنیم که واقعا ما کی هستیم، چی میخوایم و چی میکنیم؟ و چیزی که اخیراً من میبینم در صفحات اجتماعی، مثلا برنده شدن تیم فوتسال افغانستان که خیلی یک خبر خوش و عالی بود بر همه ما و شما و از این دریچه هم میخوایم و تمام عزیزای ما و همچنان به شما عزیزان تبریک بگویم. و من فکر میکنم تغییر واقعی همی است وقتی که ما از خود شروع میکنیم و به خود میبینیم، سر خود تلاش میکنیم، زحمت میکشیم. اینجاست که من فکر میکنم ما برنده هستیم. فقط همین را میخواستم ما تمام عزیزایم و مخصوصا جوانای عزیز شریک بسازم که مهمی است که ما به خود برسیم، خود آگاه بسازیم و سر خود کوشش بکنیم اگر ما میخوایم که تغییر واقعی را رقم بزنیم و یا تجربه کنیم. سلامت باشین. در اخیر من هم تشکر میکنم. روزتان خوش. خدا نگهدارتان. وقت شما بخیر. همچنان وقتتان بخیر. بینندای عزیز، مهمان ما بودن خانم زهرا هاشمی که صحبت‌های خیلی خیلی خوبی را با ما شریک ساختن و امیدوار هستم که شما هم لذت برده باشین. در این قسمت برنامه هم یک وقفه کوتاه داریم و زود برمیگردیم. با ما همچنان باشین. دوباره خوش آمدید به برنامه صبح موج. ما بخش طنز و مهمان و آهنگ روز را هم داشتیم و آرام آرام به بخش پایانی برنامه نزدیک میشم و او خاطر میگم آرام آرام که من برنامه رو تمام نمیکنم، عاطفه جان رو جزا میکنم. دقیقاً دیگه من باید احساس کنم که من هم در این برنامه هستم. اگه سلسله را ماندی صحبت کنه دیگه تو باید بری لش میکرد از استودیو برای.
این نقطه شکایت آدم رو جمع میکنه. دوستا شوخی میکنم، خودش میفهمه، آدم فامیده هست. قربانت. این بود برنامه امروز ما. به خاطر از که بر شما لحظات خوش بگذره. دقیقاً. این بود برنامه امروز ما که ما و سلسله جان به همکارای پشت صحنه که پرودیوسر ما هست زحمت میکشن، مهمان هماهنگی میکنه. آقای مستر دلیت هست که برنامه را زحمت میکشه، دلیت میکنه، ثبت میکنه. تشکری میکنیم از اونا هم و تا فردا که دوباره مهمان خانه شما باشیم شما را به خداوند میسپاریم. بقیه برنامه‌های تلویزیون موج را فراموش نکنین. تا دیدار بعد، وقت شما بخیر. خدا نگهدار.